هدف این حکایت ارزیابی تفاوت بین تفکر منطقی و تفکری است که اصطلاحاً جنبی نامیده می شود. حکایتگوی حکایت دختر روستایی که حال پیرمرد هوسباز و طمعکار رو گرفت. هر داستانی که میخونیم یک پیام اخلاقی و آموزشی برای ما داره. این پیام ها و توجه و عمل به اونها میتونه زندگی بهتری رو برای ما اطرافیانمون تضمین کنه، چرا که هیچگاه در این داستان ها شر و بدی پیروز نیست. روزگاری یک کشاورز در روستایی زندگی میکرد که باید پول زیادی را که از یک پیرمرد قرض گرفته بود پس میداد. کشاورز دختر زیبایی داشت که خیلی ها آرزوی ازدواج با او را داشتند. وقتی پیرمرد طمعکار متوجه شد کشاورز نمیتواند پول او را پس بدهد، پیشنهاد یک معامله کرد و گفت اگر با دختر کشاورز ازدواج کند بدهی او را میبخشد. و دخترش از شنیدن این حرفها به وحشت افتاد و پیرمرد کلاهبردار برای اینکه حسن نیت خودش رو نشون بده گفت اصلا یک کاری میکنیم. من یک سنگریزه سفید و یک سنگریزه سیاه در کیسه‌ای خالی میاندازم. دختر تو باید با چشمان بسته یکی از این دو را بیرون بیاورد. اگر سنگریزه سیاه را بیرون آورد باید همسر من بشود و بدهی بخشیده می شود. و اگر سنگریزه سفید را بیرون آورد لازم نیست که با من ازدواج کند و بدهی نیز بخشیده می شود. اما اگر او حاضر به انجام این کار نشود باید پدر به زندان برود. این گفتگو در جلوی خانه کشاورز انجام شد و زمین آنجا پر از سنگریزه بود. در همین حین پیرمرد خم شد و 2 سنگریزه برداشت. دختر که چشمان تیزبینی داشت متوجه شد که او سنگریزه سیاه از زمین برداشته و داخل کیسه انداخته است، ولی چیزی نگفت. سپس پیرمرد از دخترک خواست که یکی از آنها را از کیسه بیرون بیاورد. تصور کنید که اگر شما آنجا بودید چه کار می‌کردید؟ چه توصیه‌ای برای این دختر داشتید؟ برای شنیدن ادامه این داستان سابسکرایب ما رو فراموش نکنید. اگر خوب موقعیت را تجزیه تحلیل کنید می‌بینید که 3 امکان وجود دارد. دختر جوان باید آن پیشنهاد را رد کند. هر 2 سنگریزه را در بیاورد و نشان دهد که پیرمرد تقلب کرده است. یکی از آن سنگریزه های سیاه را بیرون بیاورد و با پیرمرد ازدواج کند تا پدرش به زندان نیفتد. لحظه‌ای به این شرایط فکر کنید. هدف این حکایت ارزیابی تفاوت بین تفکر منطقی و تفکری است که اصطلاحاً جنبی نامیده می شود. معضل این دختر جوان را نمی توان با تفکر منطقی حل کرد. به نتایج هر یک از این 3 گزینه فکر کنید. اگر شما بودید چه کار می کردید؟ و این کاری است که دختر زیرک انجام داد. دست خود را به داخل کیسه برد و یکی از آن 2 سنگریزه را برداشت و با سرعت و با ناشیبازی بدون اینکه سنگریزه دیده بشود وانمود کرد که از دستش لغزیده و به زمین افتاده است. پیدا کردن آن سنگریزه در بین انبوه سنگ‌ها دیگر غیر ممکن بود. در همین لحظه دخترک گفت آه چقدر من دست و پا چلفتی هستم. اما مهم نیست. گر سنگریزه‌ای را که داخل کیسه است در بیاوریم معلوم می شود سنگریزه‌ای که از دست من افتاده چه رنگی بوده است. و چون سنگریزه‌ای که در کیسه بود سیاه بود پس باید طبق قرار آن سنگریزه سفید باشد. آن پیرمرد هم نتوانست به حیله‌گری خود اعتراف کند و شرطی را که گذاشته بود به اجبار پذیرفت و دختر نیز تظاهر کرد که از این نتیجه حیرت کرده است. نتیجه‌ای که 100% به نفع آنها بود. همیشه یک راه حل برای مشکلات پیچیده وجود داره. این حقیقت داره که ما همیشه از زاویه خوب به مسائل نگاه نمی‌کنیم.
شما میتونید داستان‌های بیشتری رو از کانال ما دنبال کنید. اگر میخواید این اتفاق براتون بیفته حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو روشن کنید. ممنونم. دوستی ما پایدار.